درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم بعد از مدت‌ها که ایشون نداشتیم تو برنامه‌ها و می‌خوایم راجع به موضوعاتی خود ایشون به ما یاد دادن، راجع به خودباوری، راجع به اندیشه سنجشگر و فوت ملی با هم صحبت کنیم، یک گفتگویی داشته باشیم. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی. چقدر خوشحال هستم که یک بار دیگه در خدمت شما و بینندگان شما هستم. دکتر جان ما خوشحالتریم. از طرف خودم و همه مخاطبین همراهان اپوزیت بهتون میگم خیلی سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردین. خب الان ما رسیدیم تقریبا به یه جاهایی که نزدیکیم به سخنان شما که میگفتین همیشه با یه فوت ملی این آخوندا میرن، این حکومت اهریمنی رو میتونیم کنار بزنیم، خودباوری، اندیشه سنجشگر. خب ما دیدیم این به اصطلاح اعتصابات رانندگان که خیلی قشنگ وایسادن پایداری کردن، این نتیجه هم خودباوری با تمام مشکلات، با تمام حملاتی بهشون از این طرف اون طرف شد، ولی ایستادن و به هر حال به نظر من که نتیجه خودباوری است. دیگه من میسپارم به خودتون، به نظرتون این خودباوری رو بعد برای اینکه جوانانی یا مخاطبانی که دارن الان میبینن چی کار کنن که این، یا فکر کنم پله اول شما اندیشه سنجشگر باشه، اگه من اشتباه میکنم شما بگین از کجا باید شروع کرد؟ ببینید، اول خودجوش هست، مانند رفتن مردم، پاسخ دادن مردم به فراخوان میهن. مادر میهن فراخوان داد، فراخوان چهارشنبه سوری مادر میهن، فراخوان تیسفون مادر میهن، فراخوان آرامگاه فردوسی مادر میهن. به راستی این فردوسی بود که فراخوان داد، یا پاسارگاد، یا رفتن مردم، زن و مرد، دختر و پسر، دست در دست هم به حافظیه در شیراز. خودجوش هست واقعا، هیچ کسی منتی بر سر مردم ما نداره و واقعا من حس میکنم که این فوت ملی که شما به اون اشاره کردید یا این اردنگی ملی تنها علیه آخوند نیست یا آخوندیسم، چون ما آخوند کراواتی هم داریم. این در برابر صده ها خرافات هست، قرن ها خرافات هست. اینه که این بزرگترین نبرد تاریخ میهن ماست. این بزرگترین نبرد تاریخ میهن ماست، من این رو بارها گفتم و ما به پیروزی بسیار نزدیک شدیم. ببینید، 2 روز پیش من روی یوتیوب یک دختر خانومی رو دیدم. اسم آدرس یوتیوب هم هست پاپا فود شو. پاپا که همون پاپاس، فود یعنی غذا، شو. درباره یک دختر خانم ایرانی است، اهل نیشابور و در تهران میاد یک قهوه خانه میزنه و عنوان این یوتیوب هم هست که کوچکترین قهوه خانه بازار تهران. شما وقتی که به این دختر خانم نگاه میکنید، کاری که اونجا کرده در این قهوه خانه، آرایشی که داره، گفتارش، رفتارش، گفتگوهاش با مشتری ها، با مردمی که رد میشن، به راستی آدم هضم میکنه. یعنی وقتی که شما این رو میبینید که چرا آینده ایران درخشان هست. نهادهای غیر دولتی ما، نهادهای مدنی ما به یک مقام خاصی رسیدن در ایران. و بعد من گاه به گاه با بعضی از دانشمندان ایران در ارتباط هستم، محبت هم کردن، گاه دعوت کردن و واسه صحبت کردن از راه دور. با اونها هم که صحبت میکنید واقعا میبینید که چگونه با بهترین ها در دنیا رقابت میکنند. اما ما سرانجام خودمون رو پیدا کردیم. همیشه به ما یاد داده بودن که فلانی باستی بیاد شما رو نجات بده. امام زمان همینه دیگه، یعنی منتظر باشید تا یکی بیاد یا فلانی بیاد. الان میبینید که نه، این مردم که نزدیک به 90 میلیون نفر هستند کاری کردن که ستایش برانگیز هست. حالا نگاه کنید، چرا راه دور بریم؟ برای اینکه بینندگان شما ببینن که من واقعا اغراق نمی کنم، منصف هستم، عادلانه است این ارزیابی. ببینید همین جنبش زن زندگی آزادی، اول اسمش چی هست؟ جنبش زن هست.
و من بارها گفتم شما یکی از زیباترین معیارها برای ارزیابی سرزمین ها، ارزیابی یک جامعه، یک کشور، یک تمدن، مقام زن و احترام به زن در اون جامعه است. و ببینید که این 2 سال پیش، 3 سال پیش چه قوقایی واقعا هم میهنان ما به پا کردند، به ویژه زنان ما، دختر خانم های ما، که هنوز هم فیلسوف های غربی یا فیلسوف های شرقی معتقد هستند که در تاریخ بشریت بی همتا بوده. یعنی حرکتی که کردن، جنبشی که کردن، از اون دختر خانم های شیراز بگیرید، یادتون هست دختر خانم های شیراز که اسکیت بورد بازی، با اسکیت بورد بله، تا بیاید به شهرهای دیگه، واقعا در دنیا بی همتا بود. و خود شما از نخستین کسانی بودید که گزارش دادید که هشتگ مهسا از تمام هشتگ ها جلوست. خاطرتون هست؟ بله بله. ببینید، بنابراین اینها که اقرار نیست، اینجاست که میبینید که یک جایی میرسه که این شناسنامه تاریخی خودش رو نشون میده. ما با تاریخ میهن خودمون آشنا نبودیم، الان آشنا شدیم، الان متوجه شدیم که از کجا آمدیم، این سرزمین چی هست، ارزش و قدر اون رو میدونیم. جوانان ما بیش از همیشه با تاریخ میهن خودشون آشنا شدن، به مراتب بیش از پدر و مادرهای خودشون، عشقی رو که به ایران دارن. و بعد شما حالا این دختر خانم یک نمونهش هست، روی یوتیوب برید نگاه کنید، فکر نکنید من دارم اغراق میکنم. یک یوتیوب پاپا فود شو، یک دختر خانمی از نیشابور میپرسه که قبلا تهران بوده؟ نه. چرا اومدی اینجا؟ اومدم یه قهوه خونه درست کنم. پیش از این چه کار میکردی؟ گفت دنسر بودم، رقصنده. و به قدری بعد اسپرسو درست میکرد، قهوه‌های متفاوت و اون شیوهی که واقعا عرضه میکرد و رفتار مردم. حالا این یک نمونه استثنایی نیست. شما تماس بگیرید با دوستانتون. من با یکی از دوستان بسیار عزیزم در همدان مرتب در ارتباط هستم. یک پهلوان هست، جوانی است و طریق او به لطف او با سایر ورزشکاران، تعدادی ورزشکاران در این شهر، اصلا فرهیختگی اونها، دانش اونها واقعا شگفت انگیز است، ستایش برانگیز است. بنابراین شما چند تا واژه رو استفاده کردید. یکی فوت ملی است. من هنوز هم معتقد هستم که ما با یک فوت ملی، یعنی هم‌آوایی، همپیمانی، همدلی، میتونیم آخوندیسم رو شکست بدیم، حالا با کراوات یا بدون کراوات. و از اون هم فراتر میتونیم صده ها خرافات رو شکست بدیم. حالا پشتیبان این مسئله چی هست؟ شما زمانی که با جوانها صحبت میکنید میبینید که لایک فکر میکنن و بارها گفتم لایسیته به معنای دشمنی با خدای شما نیست، با دین شما نیست، به هیچ عنوان. اما به این معناست که شما دین رو میبرید به خانه خودتون، در محفل خصوصی خودتون، دیگه در دادگستری، در سیستم های بانکی ما، در ارتش ما، در سیاست ما، در پارلمان ما دخالتی نخواهد داشت. که چه عالی. مانند فرانسه، قانون 1905، یک سیستم واقعا لایک و لایک مردم فکر میکنن، به دین شما احترام میگذارن، به خدای شما احترام میگذارن، اما دین هر کس برای خانه خودش هست. از این مرحله ما گذشتیم، از این مرحله هم رد کردیم، این هم خبر خوب است. و بعد اشاره کردید به واژه اندیشه سنجشگر. ببینید اندیشه سنجشگر یعنی چی؟ هیچ ارتباطی به مدرک نداره. شما میتونید بالاترین مدرک ها رو داشته باشید اما از اندیشه سنجشگر بی بهره باشید. میتونید مهندس باشید، وکیل باشید، دکتر باشید، جراح باشید، اما بهره از اندیشه سنجشگر نبرده باشید. در برابر میتونید تحصیلات دانشگاهی نداشته باشید اما دارای اندیشه سنجشگر باشید. اندیشه سنجشگر رو حتی در بند زمان هم نیست. مگر زکریای رازی امروز زندگی میکرد؟ بالای 1000 سال پیش زندگی میکرد، 1200 سال پیش. مگر عمر خیام همینطور؟ اینها متفکرین بزرگ ما هستند که بارها گفتم اندیشه ساز هستند. وجدان ما نیستند، نمیخواستند که باشند، اما اندیشه ساز هستند.
و در بند سن و سال هم نیست. نگاه کنید به کیان پیرفلک و نگاه کنید به مادر او ماه منیر. ماه منیر مادر ایران هست، اما جوان هست و ببینید فرهیختگی این زن رو. یا نگاه کنید به گوهر عشقی رو مقایسه بکنید با این مدرکداران ما و به این هم مردم ما دست پیدا کردن. بنابراین خودباوری، خودآگاهی، همپیمانی، همدلی، همه چیز در دست هم داده و ما واقعا هیچگاه به پیروزی اینقدر نزدیک نبودیم. اما بزرگترین چالش ما چی هست؟ دشمنان ایران. ببینید زمانی که آقای ترامپ رفت به قطر، به امارات، به ابوظبی، شما نگاه کنید، خب این آقای ترامپ از روی خلیج فارس پرواز میکرد، یه خورده اون طرفتر یک دوربین مینداخت ایران رو میتونست ببینه و آدم احمقی نیست. کافی است که در حالی که داره پرواز میکنه که برای نمونه بره به قطر، نگاه کنه به اون سوی آب، مقایسه کنه این سوی آب رو با اون سوی آب رو. شما نگاه کنید حتی زمانی که به استقبال او رفتن، یه 40-50 تا شتر، این شترها توی این چمن کنار شاهراه میدویدن با سوارکاران خودشون و اون ماشین های آخرین مدل آقای ترامپ و همراهان اون هم روی اون شاهراه میرن. اما اون صحنه رو که با آخر نگاه میکردی رقتبار بود. همین بود دیگه، بیش از این که نمیشد عرضه کرد. برای 40 تا شتر هم بدوند، اون خانمایی که موهاشون رو تکون میدادن، همینه دیگه، بیش از این واقعا نیست. حالا شما اون بر خط رو در مقابل این نقطه ها شما یک سرزمینی رو دارید که با 15 همسایه داره، همسایه خاکی و همسایه آبی، 15 تا، 1,648,000 متر مربع وسعتش هست. و اگر به ایران بزرگ توجه کنید، به گستره فرهنگی ایران که از یمن شما بگیرید میره به آریانا، افغانستان ما، هم میهنان ما در افغانستان، میره تا ازبکستان، تاجیکستان، آذربایجان، باکو. یعنی میخوام بگم این هم گستره فرهنگی ایران هست. دشمنان ایران به ارزش ایران پی بردن. شما نگاه کنید قطر، همین تیم فوتبال فرانسه که 2 روز پیش برنده شد، پاریس سن ژرمن، خب صاحبش کی هست؟ قطری ها هستن. جام جهانی کجا برگزار شد؟ در قطر. به خاطر چی؟ پول قطر. فستیوال فیلم کن، چرا در فستیوال فیلم کن اونهایی که به ویژه نگونبختی رو نشون میدن اونها جایزه میگیرن؟ بله شما همیشه میگین که به بدبختی‌های ما جایزه میدن. ما بله جایزه میدن همیشه. شما فستیوال کن همیشه به بدبختی آه و ناله کنید بهتون جایزه میدن. چون یک فستیوال سیاسی و فاسد هست. فستیوال کن یک فستیوال سالم نیست. شما نگاه کنید به نقش قطر، شما نگاه کنید به نقش قطر و اخوان المسلمین در فرانسه. چندین مسجد رو اینها ساختن، اما در کنارش هوای آقای سارکوزی رو هم داشتن، هوای آقای ماکرون رو هم داشتن. حالا این یک خطر کوچک هست. حالا شما نگاه کنید به ایران ما، اینها میدونن که ایران 1000 تا قطر هست، 1000 تا ابوظبی، 1000 تا کویت هست، عربستان هست، چون دارای گنجینه انسانی است. شما نگاه کنید همین نیروگاه هستی که در ایران هست، ما دارای صدها فیزیکدان هستیم که با بهترین فیزیکدان‌های دنیا رقابت میکنن. شما نگاه کنید به خلبان‌های ایران و اون آتش سوزی که در بندر عباس رخ داد با وجود تمام مشکلات. شما نگاه کنید به میکروبیولوژیست‌های ایران، بیولوژیست‌های ایران، با تمام این فشارها. اینه که شما میبینید که نهادهای مدنی در میهن ما، نهادهای غیر دولتی، اونها هم از بهترین ها هستن امروز در دنیا. بنابراین ما باید مراقب باشیم و این لحظات حساسی هست. دشمنان خارجی ورزش میهن ما پی بردن. همینجا چند تا سوال دارم ازتون، یعنی میخوام باهاتون گفتگو رو انجام بدیم. ببینید، یکی این که نهادهای مدنی رو شما اشاره میکنید، میخوام یه ذره باز کنیم که این نهادهای مدنی چی هست. راجع به مقام زن هم خیلی اشاره جالبی کردین. دقیقاً همینطور هستش که وقتی مقام زن در یک جامعه به رسمیت شناخته میشه، در جایگاه واقعیش قرار میگیره، اون جامعه پیشرفت میکنه.
تمام جوامع غربی تقریبا از همینجا پیشرفتشون شروع میشه میتونم بگم. و خب خوشبختانه در تاریخ و فرهنگ ایران این مقام بالاست. ببینید ایران، نام ایران اصلا نام یک زن هست. تمام مظاهر قدرت و زیبایی زن هستن. یعنی اگر مثلا فرض کنید خورشید در بیشتر فرهنگ‌های مختلف مرد هست، در ایران خورشید خانوم هست. همه مظاهر زیبایی و قدرت در فرهنگ ایرانی و اندیشه ایرانی زن هستن و این نشون میده که چقدر مقام زن بالا بوده در ایران و بعد برگرده زن ایرانی و سر جاش. و این میشه که ما میتونیم، یعنی این ایرانگرایی که به نظر من یک ایرانگرایی و در بین جوانان ایران، حالا شما هم در تماس هستین، رو به گسترش هست و خوشبختانه یک آدرس خوبی هم دارن، شاهنامه رو دارن. یعنی گم نمیشن، اگه تو اون آدرس شاهنامه برن مسیر صافو میرن تا میرسن به اون ریشه های فرهنگ ایران. و این هم خواستم با هم صحبت کنیم راجبش، که این که اندیشه سنجشگر رو به نظر من، اون چیزی که من از اندیشه سنجشگر فهمیدم اینه که این شما بتونی علامت سوال روی هر چیزی بذاری. هیچ چیزی مقدس نیست، هیچ چیزی آیه و وحی منزل نیست بقولی، همه چی رو میتونی سوال کنی. این میشه اندیشه سنجشگر. اونجوری که من فهمیدم. شما حالا راجب خود ایرانگرایی نهادهای مدنی رو اول به اون بگین که این نهادهای مدنی شما دریافتتون چی است؟ چی دیدین که امیدوار هستیم به این نهادهای مدنی؟ ببینید، اول اندیشه سنجشگر نخستین گامش در تایید فرمایشات شما جرأت کردن. این نخستین هست، جرأت کردن. جرأت کنید همه چیز رو به چالش بکشید و از خودتون شروع کنید. و ایرانیان این کارو کردن، جرأت کردن همه چیز رو به چالش کشیدن. دین و مذهب خودشون رو، رفقای خودشون رو، شهر خودشون رو، میهن خودشون رو، و بعد رفتن دریج به سراغ اینترنت و رفتن به سوی خودشون رو آگاه کردن. به خاطر محرومیت داشتن و این محرومیت کمک کرد که سوا کنن، سراغ ابتذال نه. حالا از اون سو سعی شد که مردم ایران رو عادت بدن به نگونبختی، به ابتذال، به ذکر مصیبت. من بارها گفتم شما ذکر مصیبت کنید میبینید که چگونه به ما جایزه میدن حتی، اما به پیروزی های ما جایزه نمیدن. ببینید در همین سر جریان نیروهای مدنی برای نمونه، شما نگاه بکنید به دستاوردهای دانشمندان ایرانی در هر زمینه. یک نهاد مدنی هستی. شما نگاه کنید به دستاوردهای اونها، یعنی خودشون کشف کردن، خودشون اختراع کردن. یکی دوتا نیست. ما هیچ وقت این رو نداشتیم. ما هیچ وقت در این حد واقعا نداشتیم، با تمام محرومیت ها. ببینید مقالات علمی، پژوهشنامه‌های علمی که چاپ میکنن، کیفیت اونها رو نگاه کنید تا چه حد بالاست. سواد و شعور مردم چقدر بالاست. و بعد احترام به زن. اگر آخونده نگفتن هر کس میتونه 4 زن داشته باشه، اما مگر در کت هم میهنان ما میره؟ نه. بنابراین میگردن اینجا و اونجا یه چیزایی سبا میکنن تا ما رو خرد کنن، ما رو کوچک کنن. ما از این مرحله رد کردیم. دیگه نمیتونن مردم ایران رو خرد کنن. یعنی یک چیزی در ذهن ما کرده بودن که واقعیت نداشت، که شما هیچی نیستی. یکی باید بیاد شما رو نجات بده، یا شما زن ستیز هستید، یا شما بی‌ادب هستید، یا شما تنبل هستید. میبینید واقعا اینطوری نیست. میخوان که ما اینجوری فکر کنیم. اما مردم ایران نشون دادن که نه. مقام زن دنیا رو تکون دادن. هنوز همه دنیا مهسا رو میشناسن. حتی مهسا وارد ادبیات جهانی شده. حالا مگر مهسا کرد نبود؟ اما برای مردم ایران دختر رستم بود و اهل سیستان. و مگر شما میتونید ایران رو از سیستانی بگیرید؟ مگر شما میتونید ایران رو از فارس بگیرید، از کرد بگیرید، از بلوچ بگیرید، از عرب بگیرید، یا آذربایجان ما، یا خراسان ما، همه جا واقعا گیلان ما، مازندران ما؟ نمیتونید. اما سعی کردن در مغز ما کنن که ما تجزیه طلب داریم. میدونید تمام این مراحل رو ما پشت سر گذاشتیم و بعد ما یک اپوزیسیونی داشتیم که بایستی واقعا منصف باشیم. نه برنامه‌ای داشتن، نه برنامه‌ای دارن، نه قرار هست که برنامه‌ای داشته باشن. اصلا هدف اپوزیسیون ساختگی همین بود. چرا ما این همه رسانه داشتیم یا داریم؟
برای سردرگمی، برای ایجاد سردرگمی کردن. اما سازمانی نه در کار نیست. ما همه این مراحل رو پشت سر گذاشتیم. در حال حاضر مردم ما روی خودشون حساب میکنن و چه بهتر، بارها گفتم، ما خودمون رو داریم. این از همه چیز مهمتر هست. و این بار نخستی نیست که مردم ما مبارزه کردن. مردم ما صده هاست که در حال مبارزه هستن. اما چون این سرزمین ثروتمند هست، استثنایی هست. ببینید در این منطقه که ما هستیم، هیچ سرزمینی از لحاظ سیاسی، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ تمدن به پای ایران نمیرسه. بنابراین شما چگونه ممکنه فکر بکنید که دنیا به این راحتی از سر میهن ما میگذره؟ و بارها گفتم هیچ نخست وزیری، هیچ رئیس جمهوری، هیچ پادشاهی عاشق چشم و ابروی ما نیست. عاشق یک ایران آزاد و آباد نیست. چرا که یک ایران آزاد و آباد دنیا رو تکون خواهد داد. امروز این فرصت واقعا پیدا شده که کشورهای بزرگ دنیا با ما هم پیمان بشن. یعنی راه دیگری نخواهند داشت. راه دیگری نیست. شما سرزمینی رو دارید که دارای زنان استثنایی است، فریختگان استثنایی است، دانشمندان استثنایی است، وسعت بالایی داره. بخش مهمی از انرژی دنیا از اونجا میگذره. یک تاریخ استثنایی و فوق‌العاده داره. یک گردشگری فوق‌العاده داره. ببینید بارها گفتم، شما واقعا فکر میکنید اگر شرکت هواپیمایی ایران دوباره سامان بگیره، ما قطر ایرلاینز خواهیم داشت یا ترکیش ایرلاینز یا امارات، همه ورشکست میشن. مگر میتونن با ایران رقابت کنن؟ ایران یک هاب هست به خاطر وسعتش، مصرف سوخت کمتر، ارزانتر. این اینقدر ما موقعیت هایی داریم که اینها رو از صحنه کنار بزنیم. اینه که این تمام صحبت هایی که در آغاز برنامه کردیم دم دست، یعنی همه ما رسیدیم به اونجا. اینه که من اینقدر امیدوار هستم این لحظات حساس رو هم به سلامت پشت سر بگذاریم، ایران خودمون رو دوباره پیدا کنیم و ایران رو آزاد کنیم و آباد کنیم. ما خودمون رو داریم. بله ما خودمون رو درسته خودمون باید. دقیقاً به نظر من بخش بزرگی از جامعه ما رسیدن به این. اما یه نکته‌ای هم باید در نظر داشت. به نظر من که اخبار رو نگاه میکنم و مثلا تاریخ همه اینا، همه اخباری که امروز داره منتشر میشه یه تاریخچه داره، یه گذشته ای داره و هر چقدر ما بریم توی اون گذشته بیشتر میفهمیم که چرا امروز داره این اتفاق میفته. من فکر میکنم که میتونم، یعنی من حداقل خودم امیدوار هستم که برخی از سیاستمداران دنیا به این نتیجه رسیده باشن که با تقویت مردم ایران اصلا سود بیشتری از ایران نصیبشون میشه، نفع بیشتری بهشون میرسه. شما چقدر به این معتقدین؟ ببینید بدون تردید، یعنی بازار ایران یک بازار حیرت آور هست، یک بازار شگفت انگیز هست. و این رو دارم میگم که چینی ها این رو فهمیدن، امریکایی ها این رو فهمیدن، روس ها این رو فهمیدن، ما هم سرانجام این رو فهمیدیم. ما قدر میهن خودمون رو نمیدونستیم. ما زمانی که به کشورهای اروپایی و آمریکایی اومدیم اسم خودمون رو عوض کردیم. مبادا بفهمن که ما ایرانی هستیم. ما زیر میدی راه میرفتیم. الان نه، ما با افتخار، با سرافرازی، با سربلندی تو خیابون‌های اروپا و امریکا راه میریم. به خاطر چی؟ به خاطر هم‌میهنانمون در درون کشور، به خاطر زنان ایران. و باز هم تکرار کنم، یکی از زیباترین معیارها برای ارزیابی یک تمدن مقام زن و احترام زن در اون فرهنگ هست، در اون تمدن هست. اون رو در یک مقیاسی هم‌میهنان ما به نمایش گذاشتن که دنیا رو تکون داد و در تاریخ بشریت بی‌نظیر بوده، بی همتا بوده. که شما در یک سالن ورزشی در اروپا، در آرژانتین برای مثال، یا در آسیای دور که من خودم شاهد اون بودم، هزاران نفر که ایرانی نیستن اشک می‌ریختن، برای مهسا، نام مهسا رو صدا می‌زدن. اصلا دوران رو واقعا هیچ وقت نباستی از خاطر برد. چه قوقایی به پا شد. و بعد در مورد اپوزیسیون هم ای کاش داشتیم. نمیخوام به کسی بر بخوره، نمیگم لازم نیست، ای کاش بود، ای کاش داشتیم، نداریم. اما خوشبختانه مردم ما از این مرحله گذشتن، چون دیدن که نداریم و دیدن که چقدر سر اونها رو کلاه گذاشتن، دیگه فریب نخواهند خورد. دیدن که موج سواران خوبی هستن، اما موج رو هم‌میهنان ما ایجاد می‌کردن. دیدن که از صدقه سر اونها پول به جیب می‌زنن. ببینید به خاطر ما مردم خوبی داریم، ما مردم ابلهی نداریم، مردم خوبی داریم، مردمی داریم که
اطمینان میکنم به شما اطمینان میکنم، اعتماد میکنم. اما اگر سر اونها رو کلاه گذاشتید، فکر نکنید که میشن اونجا گروزاری کرد. شما نگاه کنید، حتی ما سری بزنیم به گذشته نزدیک یا پیش از اون. ببینید برای نمونه در مورد ارتش ایران در زمان پادشاه فقید ایران، ببینید ارتشی هست که میگه ارتش بی‌طرف شاهنشاهی، ارتش بی‌طرف. شما تصورش رو بکنید، یعنی ارتشی که باستی نگاهبان یک سرزمین باشه، میاد میگه من بی‌طرفم، بیاد هر کدومتون خواست با این سرزمین بکنید اون رو به آتش بکشید. یعنی میخوام بگم که اینقدر کلاه رفته سر مردم ما، اینقدر به اونها خیانت شده. حتی من بارها گفتم ما یک سرزمین خائن‌خیز هم داریم، اما در حال حاضر از تمام این مراحل ما گذشتیم. بنابراین یادآوری کنم یک بار دیگه توانمند شدن نیروهای مدنی در ایران. میخواید اونا رو یک بار دیگه تکرار کنم که کدوم ها هستن؟ ببینید مثلا فرض کنید هنرمندان ایران، دانشمندان ایران، فیزیکدانان ایران، ریاضیدانان ایران، دانشگاهیان ایران، اینها نهادهای مدنی ما هستن. همین الان این راننده‌هایی که اعتصاب کردن، رانندگان کامیون ما، بله. رانندگان کامیون ما، راهبران ما هستن. این متوجه شدن واقعا قدرت همبستگی رو. اینه که من واقعا افتخار میکنم امروز که ایرانی هستم. باور کنید. بله. یعنی همین چند روز پیش در اروپا بودم. باور کنید زمانی که با اروپایی‌ها صحبت میکنید، همه میشناسن مهسا رو هنوز، همه میدونن چه اتفاقی افتاد، اونها یادشون نرفته. ایران مرتب در خبرهاست، اما این بار خوشنام شدیم. دیگه بدنام نیستیم، الان خوشنام هستیم. این خوشنامی هم ما باید روی اون سرمایه گذاری کنیم و از اون بهره مند بشیم. این هم مهم هست. الان در دیدگاه جهانیان ما از یک نام خوبی برخوردار شدیم. بله. امیدوار هستم که خود آخوندها خودشون به خودشون بیان و برن. مانند بچه‌هاشون. ببینید بسیار از بچه‌های اونها جلوی پدر مادرها ایستادن. میدونید که ریزش در درون حتی بسیج و سپاهپاسداران به شدت بالا بوده. الان بیشتر نیروهای مسلح ما نگاهبان میهن هستن تا نگاهبان ولی فقیه. یعنی شما زمانی که با اونها ایجاد ارتباط میکنید، با اونها تماس میگیرید، اونها با شما تماس میگیرند، کاملا متوجه میشید همه چیز دگرگون شد. همه چیز دگرگون شد. یعنی نیروهای مسلح ایران بیش از هر زمانی در خدمت میهن هستند. اینجاست که زمانی که همین چند هفته پیش، چند ماه پیش، این مهم هست افشین گرامی، مادر میهن فراخوان داد. هیچ کس فراخوان نداد. اونهایی که ادعای فراخوان دادن دارن، اگه راست میگن همین شنبه بدن یا شنبه آینده یا فلان چهارشنبه و پنجشنبه، اگه دو تا آدم اومد توی خیابون. اما مادر میهن که فراخوان داد، ببینید چه قوقایی به پا کردن. و جالب اینجاست که دختران ما بدون حجاب، دست در دست پسرها یا زنان در دست مردها در حافظیه. و بعد چی رو جشن میگیرن؟ شعر رو جشن میگیرن، ادبیات رو جشن میگیرن، موزیک رو جشن میگیرن، فرهنگ و ابتذال رو، فرهنگ رو. ایناست که واقعا داره میاد بیرون، در ایران داره میزنه بیرون. اینی که واقعا نمیدونید من چقدر ببخشید که تکرارم میکنم که افتخار میکنم امروز که ایرانی هستم و این به خاطر هم میهنانمون در درون ایران هست. خیلی ممنونم و واقعا خیلی امیدوار کننده است صحبت‌های شما. من خودم خیلی امیدوار هستم که ما شاهد بازپسگیری کشورمون باشیم و خوشبختانه جهت مشخص ساختن ایران بر پایه فرهنگ ایران که فرهنگ مهر هست، فرهنگ دوستی هست، نه فرهنگ کینه و نفرت. و به نظر من داریم اون طرفی میریم. امیدواریم که به زودی شاهد خبرهای خوش هم باشیم. سپاسگزار از حضورتون در برنامه و اگه صحبت پایانی دارین میشنویم صحبتتون رو. با این تمام کنم. ببینید گفتم اگر ایران که زنده بشه، دوباره که زنده است، بلند شد، تمام کشورهای منطقه دود میشن ایران هوا. نگاه کنید گردشگری ایران. وقتی که این توریست ها گردشگران وارد ایران بشن، مگه کسی میره دبی بره توی این ماه؟ مگه چی هست بدن؟ ساختمان های زیبا که امریکایی ها ساختن، مال های زیبا که فرانسوی ها یا انگلیسی ها ساختن. اما ایران نه. ایران که وارد میشید، گردشگری ایران یک چیز دیگه است. باور کنید من دوستانی دارم در فرانسه، به ایران رفتن،
وقتی که برگشتن بارها به ایران رفتن و همیشه من میگن که آرزوی ما دوباره رفتن به ایران هست. ولی که دنیا احمق نیست. دنیا میدونه گردشگری رفتن تو 2 تا مال و 4 تا ساختمان شیک و بلند نیست. چرا امروز مردم دنیا میرن به فرانسه، به ایتالیا، میرن به دیدار این آثار باستانی، میرن به دیدار تاریخ، میرن به دیدار تاریخ. ببینید من بارها گفتم که یک چیزی در زمان هست که فوق‌العاده است. زمان تبدیل به خاطره میشه. جالب نیست؟ زمان تبدیل به یاد میشه و بعد برخی از سرزمین ها این خاطرات رو به یادگار گذاشتن و یکی از اونها ایران است. شما سرزمین های زیادی رو پیدا نمی کنید که این یادها و این خاطرات زیبا رو به یادگار گذاشته باشن. اینه که گردشگری ایران هم تمام این کشورهای منطقه رو کمرنگ میکنه. من فقط میخوام اضافه کنم به صحبت‌های شما که این کشورهای منطقه هم همه در گستره فرهنگی ایران هستن. حالا یه ذره دیگه بگذارید، کافی فقط ایران برگرده به سر جای خودش و فرهنگ ایران زنده بشه، مردم ایران اون قدرتی که باید داشته باشن و داشته باشن، استقلال داشته باشن و بتونن، استقلال منظورم از نظر فکری، از نظر تعیین سرنوشتشون، و بتونن کشورشون واقعا اداره کنن خود به خود. بی خود نیست در طول تاریخ ما یک کشور داشتیم اونجا و اون ایران بوده. همه این کشورهای کوچولویی که الان دور بر ایران هستن این همه جزء ایران بودن و 2 مرتبه به نظر من همین خواهد شد. هیچ دشمنی و عداوتی هم نیست. تمام این به اصطلاح ثروتمندان امارات بهترین جایگاه برای سرمایه‌گذاریشون همین ایران هست. به نظر من میتونن همکاری کنن در ساختن ایران حتی در آینده و اون نفع مادی هم که میخوان ببرن به مردم، یعنی دزدی نشه دیگه. این اتفاقی که الان داره میفته، داره دزدی میشه از ایران، جلوی دزدی‌ها گرفته بشه. به هر حال سپاسگزارم. اگه ببخشید من وسط صحبت‌های شما اومدم. نه ممنون هستم. نه خوشحال شدم که در خدمت شما بودم. اختیار دارین. بسیار سپاسگزار شما هستم که به لطف شما میتونم با هم میهنانمون در ارتباط باشم، به ویژه نوجوانان و جوانان ایران که بارها گفتم میدونم چقدر شما رو دوست دارم. سپاسگزار از شما. تا دیداری بعد. بدرود.